گوشت قرمز یکی از بحث برانگیزترین مواد غذایی هست که همیشه جنجال سرش زیاد هست. از طرفی معتقدن که با برخی از بیماری‌ها مثل سرطان‌ها و حتی دیابت میتونه مرتبط باشه، ولی خب از طرفی هم جزء فرهنگ غذایی خیلی‌ها هست، مثل ما ایرانی‌ها که توی خورش‌ها و انواع کباب‌هامون داریم ازش استفاده می‌کنیم. از طرفی ما انواعی از گوشت‌های قرمز موجود در بازار داریم که از نظر خواص سلامتی میتونن متفاوت باشن که توی این ویدیو در مورد نحوه مصرفش و مقدار مصرفش با هم صحبت می‌کنیم. خب همونطور که میدونیم ما گوشت‌ها رو معمولاً به دو دسته گوشت‌های قرمز و گوشت‌های سفید تقسیم می‌کنیم. گوشت‌های قرمزمون همون گوشت گاو و گوسفند و خوک و حالا مثلا برخی از گوشت‌های شکار هستن. از طرف گوشت پرندگان مثل حالا مرغ و بوقلمون و اینا و گوشت ماهی‌ها رو جزو گوشت‌های سفید میدونیم. علتش هم اینه که وقتی گوشت‌های سفید رو میپزن بعد از پخت معمولاً رنگ سفیدی میگیرن و به این خاطر به اونها گوشت سفید گفته میشه. از نظر ارزش غذایی گوشت قرمز یکی از پر ارزش‌ترین مواد غذایی موجود در جهان هست، چرا که هم پروتئین خیلی خوبی داره، هم کالری خیلی خوبی داره و از اون طرف منابع خوبی از آهن، فولاد، ویتامین B12 و ویتامین آ و سایر ویتامین هاست. و جالب بدونین نه تنها منبع خوبه بلکه زیست دسترسی خیلی خوبی هم داره. حالا این یعنی چی زیست دسترسی خوب؟ یعنی مثلا اگه شما فرض کنین 100 گرم لوبیا سویا با 100 گرم گوشت قرمز رو مقایسه کنین، شاید اون 100 گرم لوبیا سویا مقدار پروتئین بیشتری داشته باشه، ولی اون زیست دسترسی و اون سازگاریش برای جذب بدن برای گوشت قرمز بیشتره، هم در مورد پروتئینش هم در رابطه با انواع ویتامین هایی که داره و باعث میشه که گوشت قرمز یک ماده غذایی خیلی ارزشمند برای ما باشه. اگه تا اینجا ویدیو به درت خورده ممنون میشم یه استیکر قرمز توی کامنت ها برام بذارید. ولی گوشت قرمز میتونه حاوی ترکیبات بدن باشه، به خصوص بحث چربی های موجود در گوشت قرمز که از انواع چربی های اشباع هست. در کنارش ما مقدار اسیدهای چرب ترانس هم داریم که هر دو اینها میتونن برای سلامتی بد باشن. جوری که انجمن قلب آمریکا داره میگه شما باید مصرف چربی های اشباعتون رو کمتر از 6% کل روز در نظر بگیرید که تقریبا برای یک رژیم معمولی میشه هولوش 13 گرم چربی، که اگه فکر میکنین این مقدار رو نمیخورید باید بگم که نه، خیلی ممکنه بیشتر از این مقدار بخورید، چون فقط شما چربی های اشباع رو از منابع گوشتی دریافت نمیکنید، از لبنیات میتونید دریافت کنید، از انواع روغن هایی که مصرف میکنید، کیک، کلوچه، همه اینها میتونن حاوی چربی های اشباع باشن که برای سلامتی بدن. این میزان چربی های اشباع بالای گوشت قرمز باعث شده که خود گوشت قرمز مرتبط باشه با التهاب از طرف بیماری های قلب عروقی، دیابت و به خصوص سرطان های مثل سرطان سینه و سرطان روده بزرگ. یا حتی نوع تغذیه دام هم میتونه توی ارزش غذایی اون گوشت تاثیرگذار باشه. ما یک سری از دام ها رو داریم که به صورت صنعتی دارن پرورش پیدا میکنن، یک سری از دام ها رو داریم که مثلا بیرون میبرن، ممکنه توی صحرا چرا ببرن و خب نوع مواد غذایی که مصرف میکنن، علوفه‌ای که مصرف میکنن متفاوت باشه. ممکن هست شما گوشت شکار گیرتون بیاد. همه اینها میتونن ارزش غذایی متفاوت داشته باشن. به طور مثال گوشت شکار امگا 3 بالاتری نسبت به گوشت های ساده داره. و به طور کلی اون چیزی که توی بازار ما دیده میشه، ما دو نوع کلی از گوشت قرمز داریم: گوشت‌های قرمز فرآوری شده و گوشت‌های قرمز فرآوری نشده. گوشت قرمز فرآوری نشده هم گوشتی که ما می‌بینیم در قصابی می‌گیریم دیگه، یعنی گوشت ساده. ولی گوشت قرمز فرآوری شده یعنی گوشتی که حالا اومدن با روش‌های مثل دودی کردن، اضافه کردن نمک، نیترات و سایر نگهدارنده‌ها اونو از اون یه ترکیب دیگه به دست آوردن، مثلا سوسیس، کالباس، سالامی‌ها و انواع بیکن‌ها. ولی چیزی که مهمه، نهادی مثل WHO اومده گوشت قرمز فرآوری شده رو به عنوان یک عامل سرطانزا برای انسان معرفی کرده، ولی گوشت قرمز فرآوری نشده رو به عنوان یک ترکیب با احتمال سرطانزایی برای انسان معرفی کرده. پس خوردن گوشت‌های قرمز فرآوری شده میتونه بدتر باشه. خب همه این نکات رو گفتیم که به اینجا برسیم که ما بالاخره چیکار کنیم در رابطه با مصرف گوشت قرمز. اولین کاری که میتونید بکنید این هست که سعی کنید تا جایی که میشه تکرار مصرف گوشت قرمزتون رو در هفته کم کنید. یعنی هفته 2 بار یا نهایت 3 بار بیشتر گوشت قرمز استفاده نکنید و هر بار هم بیشتر از 70 گرم گوشت پخته استفاده نکنید. این یک توصیه خیلی مهم میتونه باشه. دوم اینکه وقتی میرید خرید میکنید گوشت قرمز رو تا جایی که میشه از انواع کم چرب گوشت قرمز استفاده کنید. مثلا بیاین از گوشت گاو که به عنوان یک گوشت کم چرب تر هست استفاده کنید و حتی قسمت‌های مثل راسته رو انتخاب کنید تا به جای اینکه بیاین قسمت‌های مثل قلبه‌گاه یا جایی که پرچرب تر هستن رو انتخاب کنید. موقع فرآوری کردن گوشت قرمز یا حالا اصطلاحاً آماده کردن گوشت قرمز هم دقت کنید تا جایی که میشه هر چربی که میدید
از گوشت قرمز جدا کنید و از روش‌های پخت مناسب‌تر مثلا مثل آب پز کردن، بخار پز کردن، حالا لای پلویی به جای مثلا کباب کردن یا سرخ کردن استفاده کنید. دقت کنید روش کباب کردن هم زیاد روش غذایی سالمی نیست، چرا که میتونه حاوی ترکیبات بد به خصوص آمین‌های هیدروسیلیک برای بدن باشه. موقع مصرف گوشت قرمز هم حتما از منابعی مثل لیمو، گوجه یا سبزی خوردن استفاده کنید، چرا که ترکیبات آنتی اکسیدان این باعث میشه اثرات بد گوشت قرمز و ترکیباتی که حاوی گوشت قرمز هستن کم بشه. و تا جایی که میدونید اولویت مصرف پروتئینتون رو بزنید پروتئین‌های گیاهی مثل حبوبات. امیدوارم مطالب به درتون خورده باشه.